نیم ببینمت چیکار داری میکنی؟ برای چی هم خوشگل میکنی؟ چیکار داری میکنی؟ تمام لگه تمام بدنی؟ Make up. Why? I get ready for my new ID card. نیو آیدی کارت. میخوایم بریم بیرون. نیم 3 ساعته داره خودش رو آماده میکنه. بهش چرا؟ میگه که دارم میرم آیدی کارت بگیرم. بعد میگه که دانی عکس آیدی کارت قبلی رو ببین شبیه ببین چی شدم. و اینکه عکس آیدی کارت قبلیمو 10 سال پیش انداختم، اصلا خوب نبود، اون موقع هولکی شد، یهویی شد. برای همین این سری که میخوام برم، چون که برای 10 سال بعد حسابی خوشگل داره، اندازه یه مهمونی داره تریپ میچینه. برسیم که امروز میخوام براتون صحبت بکنم راجع به قوانین جدیدی که توی تایلند داره اتفاق میفته و کلی سر صدا درست کرده. بعد آقا حالا میریم جلوتر واسه توضیح. بریم. لوازمی که امروز باید با خودمون ببریم: اول میکروفون دیجی مایک مینی، کابلش اینجور چهاش هم توش قایم کردم. بریم تو کارش. در این باز برو تو. بعدی دوربین دیجی اکشن 5 که یه دونه به خاطر اینکه نور بهش اضافه کردم تو این کیفش سر و ته بستمش که نوره رو دیگه ازش جدا نکنم. اینم زیپشو میبندیم. برو این تو. بعدی سپایه. برو این تو. نه سپایه آخر، ایشون هم آخر. بعدیش پاور بانک کوچولو 10000 که این توه، یا پاور بانک خیلی کوچولو. شما هم برو این تو. این همه چی نقره کوچولو دیگه. اینها اینجوری جا میکنیم تو. اینا همه اینجا در بسته. بریم. الان نیمه بنده خدا رو مجبورش کردم، میگه دانی با اتوبوس یا ماشین. بهش میگم فقط با اتوبوس میریم. اونم چه اتوبوسی؟ اتوبوسی که زخمی میکنه. حالا میگی چرا زخمی میکنه؟ منظورم چرا میریم میبینیم اتوبوسی که کارش زخمی کرده، یعنی زخمت میکنه تا برسی به مقصد. بعدش نیمه مجبورش کردم با این تیپ و اینا سوار اتوبوس بشه، چون که میخوام اتوبوس رو بهتون نشون بدم. اینا محل ماه. اینور طبق معمول سالن آرایش زیبایی و اینجور چیزا که همیشه دارن. اینورم نگاه کن، شیک فروشیه و خانم همسایه و ماهانجون. و از همین ایستگاه اتوبوس قراره که برسیم به اون جایی که قراره بریم مرکز خرید معروف دماخونم. بچه‌ها هوا زمستون تایلنده و اگه ببینی هیچ برفی تو آسمون نیست، فقط ابره، به خاطر اینکه زمستونای تایلند این شکلیه. اینجا یکی از این مغازه‌های فوق‌العاده سنتی تایلندیه. تو اینا یه چیزی به اسم پاپایا سالاد درست می‌کنن. بچه‌ای که تایلندن میدن سالاد. بابا هم که خودش لخت و همه چی مشتی. بعد نگاه کن زغال و مغال و اینجور چیزا هم داره. این حالت چیزه، این واسه منقل کبابی تایلندیه. بچه یک تکنولوژی خاصی داره. اگه ببینی نیا کن، زغال اینجور چیزا رو میذاره. بعد دریچه هوا داره. به خاطر داشتن این دریچه هوا هیچ وقت نیاز به باد زدن نداره. بعد داخل شبکیه داره. زغالا که میسوزن خاکسترش میره بالا، همیشه چی میگن، آتیش میمونه بالا. یعنی ببین اینقدر تکنولوژی خفن و اینو خیلی ساله دارنش و هیچ نیازی به باد و هیچی هم نداره. از طریق این دریچه هم میتونه آتیشش کم و زیاد کنه. ما باید کلا این تکنولوژی رو برداریم بیاریم تو مملکتمون. خیلی خفن. بای بای پاپا. از بابامو خداحافظی کنیم. برو سوار اتوبوسی که زخم میکنه بشیم. شانسمون الان خلوته. ببین چه گازی میده. پولم بهش بدیم. این برای 2 نفره، نفری 8 بات میشه، 2 8 تا 16 بات، 20 بات بشن 4 بات بعد برگردونه. این بلیطو ببین، این بقیه بلیطه، اینم 4 باتش واسه شما. بلیط هم خدمت شما. اینقدر گرمه که باورت نمیشه. معمولا اینا خیلی خفن میرونن. داخل اتوبوس نگاه کن، زمین نگاه کن، مثل کشتی میمونه، چوبی کامل. اینم عقبش. بعد اینقدر تند میرن بعضی وقتا. الان شانسمون ترافیک نسبتا و اینجا جایی نیست که تند. و الان میبینی چی کار میکنه. یعنی اگه سر پا و یه شانس دیگه هم که آوردیم که خلوته. اگه شروع بود میدیدیم ما اینجا به این راحتی نمیتونستیم بشینیم همینجوری حالش رو ببریم. وایس میرسیم. و اما رسیدیم به مرکز خرید محلمون. ببین اینجا چی داره. و اول اینکه باد خیلی خنک و خوبی میاد. فقط خواستم اینو بگم. بعد ببین اینا دارن جشن میگیرن، میشن واسه کریسمس. اینو موضوعی که راجع بهش صحبت کردم. ببین الان واسه فوت ملکه پیغام زدن، ولی در این حال جشن ها برقراره. پس بریم تو کارش که امسال به خاطر فوت ملکه احتمالاً جشن نوروز، نه جشن میلادی کنسل نمیشه. خب حالا که وارد مرکز خرید شدیم و از
گرمای زیاد، باورت میشه میگم الان زمستونه، ظاهراً فروش مشروبات الکلی داره محدود میشه. نه تنها فروش مشروبات الکلی بلکه درینکش هم داره محدود میشه. بله واقعا این موضوع عجیب و غریبیه. میدونم یعنی خیلی کامنت ها گرفته و خیلی هیت ها گرفته این موضوع و کلا خیلی راجبش بحث و فلان و این چیزا، ولی چیزی که هست اینه که از 8 نوامبر که امروز بله 12 نوامبر، از 8 نوامبر این قانون اجرایی شده. ظاهرا اینجوریه که شما از یه سری ساعت‌ها نمیتونی درینک بزنی. حالا جلوتر متن خبر اینجور چیزا رو میخونم و ساعتاشو بهتونم میگم همین چیزا، ولی ظاهرا تو این تایما دیگه فعلا نمیشه درینک زد و اینکه میدونم شاید واقعا به نظر خنده‌دار و عجیب و غریب بیاد، ولی این قانون رو گذاشتن. البته چیزی که من تا الان شنیدم و میدونم اینه که تو خیلی از کشورهای دیگه مثل آمریکا هم مثلا شما نمیتونی همینجوری ورداری تو خیابون بیای درینک بزنی و این چیزی که هست اینه که این ساعت‌ها ظاهراً برای جاهای توریستی و برای بارها و رستوران‌ها و اونایی که چی میگن لایسنس دارن مشکلی نداره، ولی دیگه همینجوری تو خیابون و هر جایی که قبلا میشد خورد دیگه مثل که ظاهراً اجازه نمیدن که درینک بزنی. و اینکه حالا میریم متن خبر رو با هم دیگه میخونیم و راجبش فکر میکنیم و راجبش صحبت میکنم ببینیم که چطوری شده. این داخل مرکز خرید دمال بانکوکیه، یکی از مرکز خریدای خیلی خوب بانکوک و توش همه چی هم داره. مثلا بانک بخوای داره، نام لوازم فروش، اینا همه چیز هم که بخوای داره و خیلی جالبه که تایلندی کارهای دولتیشون رو توی مرکز خریدشون انجام میدن. من فکر کنم دلیلش اینه که بیرون خیلی گرمه، یعنی قرار باشه تو خیابون این کارو انجام بده آدم هلاک میشه قشنگ. در اینچه خوب کاری کردن، ظاهرا همه چیزو آوردن توی مرکز خرید. بانکام حتی توی مراکز خریدن و اینکه بانک‌ها چیز جالبی که داره تو مرکز خریدن، ساعت‌های کارش هم تو روزهای تعطیلی هم بازن. یعنی شما خیلی راحت میتونی روز تعطیل فکر کنم از صبح تا غروب تا بعد از ظهر بانک‌ها شنبه هم باز هستن و تو میتونی قشنگ بیا کاراتو انجام بدی. یعنی کارهای دولت مجبور نیستی حتما تو ساعت اداری بیای. اینش خیلی خوبه. یا خدایا من خالی بندی‌ها رو ببین. نه خالی بندی نیست ولی نگاه کن ویوو چی زده. هیچ دیگه رسما دوربین عکاسیه دیگه. حتی باید بیاد بیرون روش کار بکنی ببینی که چطوری واقعا اینجوری هست. نیم کلا همینجوری راه میاد ما میگه که بریم طبقه سوم. دوباره طبقه سوم ما رو هم از سمت غذا در آورده. میگم دختر تایلندیا عشقشون غذاه، نیم هم همینه، هیچ فرقی نمیکنه. حالا من این طبقه نگاه کن، یه طبقه فقط همیشه میگم یه طبقه فقط اینا چیز دارن واسه غذا دارن. ببین رستوراناشو نگاه کن چقدر رستورانای بزرگی. یه رستوران خیلی خوبه مثلا پیپر لانچ قابلیت خاصی که داره اینه که غذا رو هات پات واسهتون، یعنی غذا خامه توی ظرف داغ میذارتش، بعد اونقدری که خودتون بخواید میپزیدش. 319 بعد این ستشه. اینجا رو ببین زده فیتنس فرست. یکی از بهترین برندهای ورزشیه که من توی تایلند دیدم و کلا فکر کنم توی جنوب شرق آسیاست. من یکی دو سال اینجا میرفتم. اول اینکه لوازمش همه چیش تکمیله، بعد چیزی که داره کلاس رقص داره، کلاس یوگا داره، یوگا فلو داره. تو یه بار پول میدی همه این کلاس‌ها رو میری. و خیلی جالبه یه اپلیکیشن داره، توی این اپلیکیشنه مثل مدرسه است، کلاساشو زده. بعد میتونی قشنگ از قبل ثبت نام کنی. ثبت نام یعنی پولی هم نمیخواد، یعنی مثلا میتونی بگی حضور بزن، مثلا میگی من این کلاس‌ها و این کلاس‌ها رو میخوام بیام، چون که باید به یه حد نصابی چیزی برسه، ولی همه چی رایگانه. یعنی شما یه بار پول میدی دیگه لازم نیست. بعد برند داره برای خودش، کفش داره، جوراب داره، شلوار داره، لباس داره، همه چی برای خودش داره. همین فیتنس فرست. بعد یه برند اینجوری چوسی هم هست دیگه، ولی خیلی انترتینمنت. بعد بزرگه، معمولا سالن‌های خیلی بزرگ رو انتخاب میکنه، همه لباسای خودشونو دارن، خیلی خفنه. ولی خب مثلا فکر میکنم حداقل هیچ که نباشه 100 تا 200 دلار عضویتش باشه ماهیانه، خیلی گرونه ولی خب خیلی خفنه. خب این اداره دولتیه که آرناک از این لوگوهای دولتی داره، فیله و این چیزا. این اداره دولتیه که این بره اینجا شما رو بگه کاراشو بکنه، شما با من بیاید من بریم راجع به بقیه این موضوع صحبت بکنیم، من خبرها رو براتون بخونم. خب من جایی مثل میز و اینجور چیزا پیدا نکردم، ولی برو بریم تو کارش. من همینجا میشینم واسهتون صحبت میکنم، راجع به این موضوع توضیح بدم. اول اینکه اینجا رو اگه ببینید من معمولا اخبارا رو از وبسایت‌های رسمی میگیرم که این یکی بانکوک پست آفیشیاله. این صفحه اینستاگرام بانکوک پسته که مثل چی میگن تهران پست، تهران تایمز، نمیدونم لندن تایم، اینجور چیزاست. و اینکه خیلی معروفه دیگه، معتبره دیگه. و اینکه خبری که گذاشته رو بیایم بهتون نشون بدم. خبری که گذاشته اینه، نگاه کن، زده که
absorb booze rules spark outrage. من اینو الان میریم واسه تو گوگل ترنسلیت ترجمه بکنم و خودتون میتونید که ببینید که خبر به چه صورته. خب زده که قوانین پوچ مشروبات الکلی خشم عمومی را برانگیخته و مصرف کنندگان با جریمه‌های سنگین مواجه میشوند. بانکوک پست رسمی قانون اصلاح شده الکل تایلند. خب این چه که ترنسلیت اینجوریه: اکنون افراد را تا 10,000 بات برای نوشیدن در ساعات محدود جریمه می‌کند و اجرای آن را از فروشندگان به مصرف کنندگان منتقل می‌کند. منتقدان این قانون را گیج کننده و بیش از حد می‌دانند و نسبت به خطرات فساد و آسیب به گردشگر هشدار می‌دهد. مشاغل از پیامدهای اقتصادی می‌ترسند، در حالی که مقامات در بحبوحه واکنش‌های فزاینده عمومی برای شفاف‌سازی اجرای آن تلاش می‌کنند. یعنی که دارن سعی می‌کنن که این کار رو انجام بدن. حالا بریم. من پست یعنی زده که مثلا لینک کامل خبر توی فلان جا، من لینک کامل خبرش رو دادم، چت جی پی تی ترجمه کرده، بریم اونم ببینیم. زده که عنوان: قوانین جدید الکل در تایلند نوشندگان را در معرض جریمه قرار میده. بدنه خبر: طبق قوانین جدید اگر فردی در ساعات ممنوع مشروب بنوشد یا مشروب به او بدهند ممکن است با جریمه 10,000 بات تایلند روبرو شود. محدودیت زمان معمول فروش برای مصرف الکل نیز دوباره تأکید شده است. بین ساعت 2 بعد از ظهر تا 5 بعد از ظهر و همچنین از نیمه شب تا 11 صبح فروش و مصرف در بسیاری از محله‌ها ممنوع است. هرچند بعضی از اماکن دارای مجوز مثل هتل‌ها و رستوران‌های مجاز با بارهای شبانه بزرگ از مقررات جزئی مستثنا شده اند، اما برای بسیاری از کسب و کارها و افراد عادی تغییرات جدی ایجاد شده است. این اقدام با هدف کنترل مصرف الکل در ساعات ممنوعه، کاهش آسیب‌های اجتماعی و تطبیق قوانین با شرایط کنونی انجام شده است. اما همزمان انتقادهایی از سوی صنعت گردشگری و هتلداری برای خاطر تأثیرات منفیش بر گردشگری شبانه و کسب و کارها مرتبط است و اینکه اینجوریه. ببین الان چیزی که هست اینه که میخوان قانون رو اجرایی بکنن که درینک نه تنها فروش بلکه خوردنش هم تو ساعت غیر مجاز از ساعت 2 تا 5 و از ساعت 12 شب تا 11 صبح فرداش. این خیلی رو مخه. یعنی فکر کن حالا اونی که تو روزه به کنار، حالا 2 تا 5 حالا نمیدونم اون به کنار، ولی فکر کن تا ساعت 11 صبح هیچ خبری نیست. حالا اینجوری که الان داره میگه و اینکه یعنی فکر کن از ساعت 12 شب شد دیگه شما قبلا نمیتونستی بخری، الان هم نمیتونی حتی درینک استفاده بکنی. ببین بچه، من چیزی که شنیدم اینه که تو خیلی از کشورها میگم مثل آمریکا، حتی آمریکا ایالتیه، تایلند هم ایالتیه، قوانین اینجوریه که شما همینجوری تو خیابون ظاهرا نمیتونی درینک بخوری و اینکه درینک الکلی توی خیابون نمیتونی دستت بگیری. کجا میشه؟ فقط توی بارها و کلابا و جاهایی که مشخص کرده دولت دیگه، ظاهرا اونجا جا میشه خود. حالا بچه‌هایی که میدونن اگه من اشتباه میکنم کامنت بدن بگن یا اطلاع رسانی بکنم بقیه بچه‌ها هم بگیم که ببینیم چطوری. این چیزی که من شنیدم و تایلند هم ظاهرا میخواد میل کنه به این سمت که قوانین این موضوعات رو یه کمی رسمی ترش بکنه و تقریبا بشه مثل کشورهای دیگه. چرا؟ چون که چیزی که حالا من به گوشم رسیده اینه که به خاطر آزاد کردن این چیزا، به خاطر آزاد کردن ویزاها یه جورایی هرج و مرج شده، چیز دیگه کنترل، مثلا حالا میگم کنترل دستشون خارج شده ولی میخوان کنترل بیشتری به این موارد داشته باشن و اینجوریه که میگم میخوان مثل که ظاهرا اینجوری که گفتم میخوان مثل قوانین بین‌المللی کل کشورهای دیگه ساعت محدود حتی برای درینک هم گذاشته باشن که توی خیابون اتفاقات کمتر بیفته. حالا موضوعی که هست اینه که میگه که مثلا دانی ماریجوانا محدودیت تایم نداره ولی الکل داره. آره بچه، تایلند خیلی عجیب و غریبه. یا مثلا چیزی مثل قلیون توی تایلند کاملا ممنوعه ولی چیزی مثل ماریجوانا کلی یعنی کاملا آزاده. و اینکه تایلند به این معروف بود که شما میتونید یه دست الکل یه دست ماریجوانا باشه و توی خیابون راه بری و هیچ مشکلی نباشه. البته همه اینا دچار محدودیت شده ولی من فکر میکنم که محدودیت‌های فروش الکل هم مثل محدودیت‌های همین ماریجوانا باشه. میگفتن که میخوان من دیگه اسمش خیلی انگلیسی ندارم، یوتیوب کچلمون نکنه، همون گل بگم. بچه گل معمولا هی میگفتن که بسته میشه. من می‌خواستم راجعش حتی مصاحبه بگیرم که آقا یه بار دو بار سه بار گفتم و بار آخر گفتم قانون دیگه تصویب شد، بهشون اجازه دادن تغییر کاربری بدن، دیگه باید از اون حالت در بیان و تبدیل به
چی میگن داروخانه بشن و مجوز داشته باشن، همه اینا رو میگفتن ها. ولی من الان میرم والا توی واکینگ استریت بانکوک و حالا کلا اینجور جاها، حالا من از بانکوک خبر دارم و دکه هست که هنوز گل میفروشه، مغازه هست که با برنده اصلا تیشرت و کلاه و شلوار و لباس و همه چی میفروشه، یه دختر خیلی خوشگل میاد برات نمیدونم گل و رول میکنه بهت میده واسط آلبوم برای هنوز همه این چیزا برقراره. من فکر میکنم و حدسم هم اینه که احتمالاً درینک هم به یه همچین موضوعی بدل بشه و خیلی بعیده که این قانونو بیان اینجوری سفت و سخت بخوان اجرا بکنن که مثلا اگه شما مثلا یه ساعتی تو خیابون درینک زدی مثلا بیان خفتت بکنن، چه میدونم جریمت بکنن. این چیزا میخوان که کنترل داشته باشن، میخوان که مثلا حواسشون باشه مثلا جمعی اگه مثلا یهو جمع میشن فلان میشن چیزا مثلا بتونن به مرگ بگیرن که مثلا اینجوری به تبع راضی بشن. این چی میگه؟ من فکر میکنم چیزی که هست اینه. حالا شما بچه‌ها میتونید نظرتون رو توی کامنت ها بگین، از تجربه خودتون توی کشورهای دیگه که هستین بگین و از قوانین فروش و همچنین نوشیدن الکل توی کشورتون بگین که زیر این ویدیو جایی باشه که بچه‌ها بتونن بخونن و ببینیم که چطوریه. نیم داره به من زنگ میزنه. نیم بهم زنگ زد میگه که کار اداریش تموم شده. داداش واقعا کار اداری مطمئنی؟ به خود من فرصت نشد 2 دقیقه بیام صحبت بکنم. فکر کنم کلا 10 دقیقه نشد نیم گفت که کار اداری تموم شد. ببینیم واقعا اینجوریه یا نه. اینو اصلا کارش انجام شد یا نه. نیم بنگایبان. Very beautiful. What did you do? I do for new ID card. Okay, I can show. Just And finish? Yes. Really? Yeah. آره میخواد عکس بچه آیدی کارت جدیدش نشون بده. باورم نمیشه تو 10 دقیقه آیدی کارتش انجام شد. Just سیگنتی نه؟ Yes. میگه تنها چیزی که هست اینه که ما خیلی خوشبخت بودیم که کسی نبود. یکی از چیزایی که هست اینه که کاغذبازی تو تایلند خیلی زیاده، خیلی سیستمش سنتیه. یعنی وقتی کار به جاهای مثلا دولتی و این چیزا بکشه دیگه خیلی قضیه سنتی میشه، ولی جاهای خصوصیشون فوق العاده مدرن و خوب و بروزه. اینجا رو ببین اومدیم چه خبره، نگاه کن بالای مرکز خرید پارک چیز داره، پارک آبی داره. اون اصلا ندیده بودم این مرکز خرید ما هر سری اومده هیچ وقت پارک آبیشو ندیدم. داشت در چرا بسته است؟ در باز کن ببینم. بابا من می‌خوام آب بازی تو این گرما خیلی حال میده. این چه پارک باحالیه، البته بیشتر واسه بچه‌هاست ولی خب باحاله دیگه. ببینیم قیمتش چنده و چه جوریه. این بچه مرکز خرید رو آدرسش میذارم توی دیسکریپشن، خیلی نزدیک ما. اگه دوست داشتی منو ببینید میتونید اینجا بریم با هم پارک آبی بازی بکنیم و اینکه خیلی باحاله، فقط اگه گرون نده دیگه. ببین الان سوال تایشو در میاریم. خب اینجا ورودیه، اسمش هم هاربور آیلنده. سواری خواب สวัสดีค่ะ มีอะไรบ้างเป็นไงบ้างครับ จะมีทางด้านนี้เป็นโซนสวนน้ำค่ะ สวนน้ำ บัตรราคาท่านละ670 บาท ป อ๋อ กติเล่นได้ 6 ชั่วโมงค่ะ ถ้า วันนี้สวนน้ำเราจะปิดทุ่มครึ่ง อ๋อเป็นเล่นกี่ชั่วโมง ได้ 6 ชั่วโมงค่ะ 6 ชั่วโมงอ๋อ670ใช่ไหมครับ 670ต่อหนึ่งท่าน 670อ๋อแล้วก็มีโซนอะไรบ้างอีก ก็จะมีฝั่งนี้เป็นโซนฮา อ๋อ ร์แลนด์โซนเด็กๆค่ะ ไม่ อ๋อ มี ใช่ น้ ตรงกันเป็นสนามใช่สำหรับผู้ใหญ่ใช่ไหม670ใช่ไหมคะโอเคครับ6ชั่วโมงใช่ไหมคะ ำชั่วโมงแต่วันนี้เราจะปิด ไม่เป็นไรครับผมอยากทำช่วยๆใช่ครับ ได้เลยค่ะ โอ ใช่ เค ค่ะ6ชั่วโมงค่ะ โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับخب چیزی که هست اینه که ازش پرسیدم که چطوره، گفت برای 6 ساعت قسمت فقط پارک آبیش، چون که این پارک بازی که مال بچه‌هاست، ولی پارک آبیش دیدم یارو به خدا یارو با یه تناب اینجوری داشت از اون بالا آویزون میشد. حالا بهتون میگم 670 بات برای 6 ساعت میتونید که حالشو ببرید، یعنی بیشتر از ساعتی 100 بات. ولی من فکر می‌کنم دیگه 6 ساعت بس باشه دیگه. اگه پایا بودید بهم بگید بچه‌ها، چیز کامنت بذارید این پایین بهم بگید بیاد اینجا رو تست بکنم براتون ببینم چه جوریه، یا لایو بگیرم با هم دیگه بریم پارک. اصلا من پایا همه چی هستم، برم لایو بگیرم عین 6 ساعت اینجا با هم دیگه لایو باشیم آب بازی کنیم ببینیم که چطوری میشه. فقط کافیه که کامنت بذارید برام، اینجوری بهم بگید. قربونتون. بریم یه رستوران سنتی در قدیم و جدید انتخاب کرد. چرا میگم سنتی قدیم در جدید؟ بخاطر اگه ببینید غذاشون تو برگ موز همچنان به صورت سنتی ارائه میکنن، ولی دکوراسیون فوق العاده جدید و کار شده است دیگه. نگاه کن اگه ببینی مشخصه. خب اینجوری که مشخصه این مال لاوسه. بعد جدیدن منو دیگه نمیارن، البته منو هست که رو میزمون. آها منو هم چقدر منوش قشنگه، شما صحنه رو ببین. آره مال لاوسه ظاهرا و غذاش ولی ویتنامیه. یعنی به ویتنام چه می؟ ใช่
ช่เป็นมิกซ์เวียดนามเป็นลาวเป็นยวน ویتنام لاوس نمیدونم چیه غذاش. بعد قیمت ها رو مثلا 250 بات داریم، 295 داریم و 360. اینورم پتایش 110 بات. و اینکه به نظر با کیفیت میاد. چیزی که میخواستم بگم اینه که جدیداً چیزه دیگه نمیان اوردر بگیرن، یه QR کد بهت میدن، چون که ممکنه هی بخوای دوباره اوردر بگیری اینجور چیزا، یه QR کد میدن که دیگه اون QR کد یه جورایی وصل به حالا نمیدونم این میزه یا به خودت، در صورت به این اوردری که الان تو این ساعت هستی وصله و دیگه از همینجا اوردر میدی، اونا خودشون براش کارتو انجام میدن. اینا که عکس منوها رو میاره و گاهن اطلاعات بیشتر هم میذارن، زده موبایل اوردر دیگه اینا اینجا هم نوشته. و اینکه من میبینم رستورانا جدیدن همه دارن اینجوری میشن که دیگه حالت موبایل اوردر به خودشون میگیرن. خب غذایی که من میخوام برم تو کارش اینها اینه، پت‌های همیشگی و قیمتش خوبه 110 بات. و اینکه پت‌های هوس‌گرمیه، میخوام این نودل خیلی سرساده و راحت کنم، خیلی گرسنه‌ام نیست، ولی نمیشه که داداش بیرون بیای ولاگ بگیری غذا تایلندی تست نکنی، اصلا راه نداره. برو ببین یه پت‌های خیلی خاصی هم هست، چون که اینجوری که معلومه کنارش توفو با توی تخم مرغ میزننش. برو بریم سفارشش بدیم ببینیم که چطوریه. خب اولین چیزی که واسه ما آوردن چقدرم یه شبیه کوکاکولا ولی چاییه در اصل. برو این تو کارش. واقعا اصلا انتظار نداری. ببین یه مزه میده انگار که دارچین ریختن توی یه چیزی مثلا آب رقیق شده کاکائو، مثلا دارچین کاکائو. واقعا چیزی که الان به ذهنم میرسه همینه. بهش میگن چادمین. چادمین چای یعنی چای، دم یعنی سیاه، ینم یعنی سرد، یعنی چای سرد سیاه. و اینکه از درینک‌های معروف تایلندیه که سنتیه یه جورایی. و الان چای تایلندی جاش گرفته که تو شیر میریزن. خب الان این غذای ما رو چی آوردن؟ غذایی که آوردن اسمش پدمیه. نیم میگه که پدتای دیگه نیست، بهش میگن پدمی. و اگه ببینید توش سبزیجات و چیزای این شکلی خیلی شبیه پدتایه، ولی یه جورایی ظاهرا پدتای نیست. چرا؟ چون که اصلیتش این غذا غذای ویتنامیه. بعد اگه ببینید توی برگ موز هم همچنان سرو شده. و اینکه برو بریم تو کارش ببینیم که چطوریه. مزه‌اش الان بهتون بگم. خب بویی که داره یه بوی دودی داره و من لیمو رو اینجوری میچکونم روش اصطلاحاً. و چیز داره، جوان گندم داره و شما اینو ببین چقدر جالبه. واسهتون اینجوری درست اینا که اینجوری کرده، بعد خیلی جالبه. اینو اینجوری میتونی در بیاری. واقعا جالبه. و اینکه میذاریش اینجا چه بوی لیموی خوبی هم پخش شد. و شکر داره، فلفل داره و بادومه. اینا رو هم میریم تو کارش. کم کم یک کمی فلفل مثلا از اینجا میتونی اضافه کنی، نه زیاد. و شکر من نمیریزم، یه سری هم از این مغزا بریزیم روش. برو بریم تو کارش ببینیم که چطوریه دیگه. سخته بلند کردن. خیلی خوبه، مزه پدتای میده، تند شد، بوی اصلا بدی نمیده، چون که بچه میگو داره معمولا بوی غذای دریایی میده ولی نمیده این بو رو. واقعا خوشمزه است. این فکر میکنم مثل گشنیز جعفری خودمونه. خوبه. اینو بریم ببینیم که شبیه توله است. سبزی معطر و جذاب و جالبیه. جوانه گندم هم بزنیم باهاش. خیلی طعم تازگی داره. چیزی که فکر نمی‌کنم خوشم بیاد اینه که توفوه. یعنی ببین توفو چه می؟ مویا. مویا. توفو نیست، گوشته. เวียดนามหมูยออร่อย گوشت ویتنامیه. و اینکه یه تیکه دیگه از اینم بریم جلو. خیلی خوبه نودلش. بچه میگو داره. بچه میگو با پوست و همه چی بریم بالا. اوه خوب نبود، خشک شده و یکی مزه موندگی میده. کلا این استایل میگوه اصلا خوب نیست. من میگو دوست دارم ولی نه این شکلی. پیشنهاد نمیشه اگه زدی.
همین نودل رو ما بریم تو کارش بچه جاتون خالی. بیا بریم این ور بازار به غذای نیمم دستپورت بزنیم. اول بهتون نشون بدم این غذا سوپه. خب بعد بهش میگن بقما، شبیه یه سوپیه قبلا بهش یادم میگفتن کوچپ و اینکه بقما. بریم تو کارش. ببین باز دوباره از همون اینا فکر می‌کنم سوسیسای چیزیه ویتنامیه، سوسیسای سفید رنگ، سوسیسای ویتنامیه. بعد شما اینو ببین چیه این؟ واقعا Inside is pork. آها نودلی که توش گوشت چرخ کرده هست، دوباره یه سری گوشتای چرخ کرده و اینجور چیز، گوشت معمولی، گوشت تیکه، اینا هم پوست خوکه. ما بریم تو آبش یه تست بزنیم ببینیم که چطور. دستپورت زدن به غذای این کار منه. خیلی خوبه. اوه احساس کنم اومدم تو ویتنام. Has noodle also. میگه از اون نودلش هم بزن. بابا من همینجوری میزنم به خدا. این یکی گوشتش هم بده. اوه دمت گرم. خیلی به نظرم خوشمزه بود. مزه تندی بود. نمیدونم از غذای قبلی خودمه یا از غذای نیمه، ولی طعم تندی میداد. برو بریم تو کارش. خب بریم ببینیم که 2 تا غذا داشتیم و یه درینک هزینه‌اش چقدر میشه. 289 بات که به نظر من قیمتش اوکیه. به 300 بات هم نرسید. برو بریم تو کارش. خب اگر دوست داشتین میتونید که اینجوری هم ببینید که قیمت غذاها هر کدومشون چطوری بود. یه غذا 110، یه غذا 149 و درینک 30 بات. اگه ببینید سرویس شارژ و چی بهش میگن تکس هم نگرفته. دمش گرم. برو بریم تو کارش. بریم ادامه خریدمون رو بکنیم. داش اینجا اومدیم علایالدین. ببین هر مرکز خریدی توی تایلند علایالدینی داره برای خودش. نه خود برای بچه علایالدین است. ولی آره نیا کن همشون لوازم گوشی از آیفون اینها ایر گرفته تا آیفون 17 و همه چی هم گذاشته. دست دو اینجور چیزا هم زیاد کار میکنن. همه چی هم دارن. آره ولی قیمت رو دیگه ببین نمیزنن دیگه. میری اونجا ببینی چقدر میتونم بکنم تو پاچه. ببینیم نیم چی پیدا کرده دوباره باز طبق معمول. بدم بذار رو کله. دوتایی با هم یوز. نگاه چی کدو تایلندی. آره بیروفو. آمار خواهرش هم گرفته. آفرین به تو. Everything 10 baht. Everything 10 baht. Yes. همه چی 10 baht. کرکو پرام مگه میشه هم چیزی؟ یعنی این 10 baht، این 10 baht، این 10 baht، این 10 baht. آقا این فروشگاه کجاست؟ ما سریع به بچه‌ها بگم. اسمش میکی میلکیه. اینها. آقا ما حتما لوکیشن دسکریپشن ببینید. اگه بخواید هدیه بخرید خیلی خوبه. این نگاه کن. واسه کله من میگه. خب بعد وقتمون نکن. همینجوری واسه تایلندیا فان هستیم دیگه. اینا بزنیم رو کلمون دیگه فان در فان میشیم واسه شون. خب اومدم اینجا یه کاری که کردم، اومدم دلار خریدم و حالا بهتون میگم این دلارا رو واسه چی میخوام. توی ویدیو دیگه کامل توضیح میدم که چطوری از مشکلات غیر مترقبه توی تایلند با یک کمی خرید دلار و سیو کردن پول بتونی که در بری و این سیو کردن ها کجاها میتونه به کارتون بیاد. اونم بعدهای ویدیو کامل راجبش میسازم. نقطه نظرها و سیستمات مالی خودم رو بهتون میگم. البته خیلی من تو مالی بلد نیستم ولی حداقل چیزی که تجربه خودم هست رو بهتون میگم. اینم $200 وجه رایج مملکت که نزدیک 6420 بات شد اگه اشتباه نکنم. و اینکه بریم ببینیم که وضعیت خرید و فروش چطوره. خیلی خرید و فروش اینا به هم نزدیک بود. $100 32 و 36 32 و 46 میفروشن، 32 و 36 میخرن. خیلی به هم نزدیک. خوبه. یعنی واقعا من فکر میکنم که ضرری نکردم. اینجا هم اومدیم. خانم اینک داره دعوتمون میکنه کجا؟ به کافه آمازون. یعنی نیم عاشق کافه آمازونه ها. کلا رفت خود الان 1 ساعت الان از ناهار رو خوردیم نگذشته. ببین تایلندی ها ناهار و بعدش چی؟ دسر حتما باید بزنن دیگه. اصلا راه نداره اینا. این کم بچه‌ها قبلا این چی میگن کراش ما بود. حتی کراش موزیک ها و من خیلی ایشونو هنوزم دوستش دارم. یکی از خواننده‌های خیلی خوب تایلندیه. من چقدر فکر نمی‌کردم یه روزی بیام توی مملکتی با سلبای اون مملکت مثلا با خواننده‌اش بازیگرش ارتباط برقرار کنم. تایلند انقدر منو چی میگن به خودش اخت کرد که الان سلباشونو تقریبا اکثرا هر جا باشه همه رو میشناسم. بیا بریم اینجا ببینیم که چه جای باحالی واسه نشستن واسمون جور کردن اینا. من دیگه واقعا جا ندارم دیگه بیشتر از این غذا بخورم. یعنی همینجوری من واقعا نمیدونم چطوری گین ببین ینگای. مثلا چطوری میتونی انقدر بخوری؟ Chocolate yen.
ทำไม آره ما دیدی هات شاکلت داریم اینا کولد شاکلت ین بهش میگن کوکو اونو دارن بریم تو کارش این هم شد درینک نیم به این میگن کوکو و همون هات شاکلت ولی سردشه بعد بچه‌ها اینو اگه توش چای بادکنکی حالا که بهش میگن توش یه سری کایمو یه سری دونه ها هست که اگه بریزی اونو بخری برای هر دختر آسیایی میشه زن زندگی به خاطر همون کایموگا حالا فکر می‌کنید جوکه بخرید ببینید نیم خیلی اهلش نیست ولی من این تریکو دارم بهتون میگم دخترای کلا آسیایی کیو دوست پسرشون یا پارتنرشون قبول دارن اونی که چای بادکنکی براشون بخره بهش میگن چا کایمو خوب خوشمزه است شکلات مثل شیر کاکائو دیگه قشنگ شیر کاکائو خنکه اینجا رو ببین اومدیم نگاه کنیم ماشینا رو ببین چقدر خوشگل بانمکه نیم خیلی دوستش داشت بهش گفتم دوستش داری کلا ببین تایلندیا هر چیو که ببینن کیوته میگم دوست دارن اینا که ماشینا الان باور کن البته فکر نمی‌کنم ماشین گرون باشه ولی کلا اگه چیزی تو تایلند کیوت باشه گرون میشه معمولا روی شیشش قیمتشو زده ماشین برقی خیلی کوچولو خیلی نازیه بعد من دیدم روش چیز میزنن روی اینجاش من دیده بودم موجه هم میذارن و خیلی باحال میشه مثل دختری میشه خیلی بانمک میشه مثل چشم میشه داخلش هم بچه رفت دیگه هیچی دیگه بیا بابا جون بریم سری بعدی اصلا بعد بیام یه بار میگم ویدیو درست کنم راجع به ماشینای برقی تایلند کلا توضیح بدم خیلی خوشگله خب بچه اینجا هم رسیدیم به آخر ویدیو امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه امیدوارم که اطلاعات خوبی راجع به این وضعیت که میدونم برای خیلی از بچه‌ها سوال بوده گرفته باشید میدونم شاید اطلاعاتم کامل نبوده به خاطر این قانون خیلی جدیده و ما هم همچین خودمون نمیدونیم تو گیجی مثلا دنیا گیرودار این قضیه مثلا نمیدونیم جریان چیه ولی قطعا اگه هر چیزی باشه سعی میکنم توی کامنت پین شده تو همین پست براتون آپدیت بذارم توی دسکریپشن هم یه سری اطلاعات میذارم و اینکه خیلی از اطلاعات دیگه هم اگه خودتون دارین خواهش میکنم کمکم کنید به من کمک کنید که بتونیم اطلاعات بیشتری رو با هم دیگه دور همی گرد همی اطلاعات بیشتری جمع کنید دمتون گرم مرسی که تا اینجا ویدیو اومدین اگه از ویدیو خوشتون اومده یادتون نره که حتما لایک اگه جدید هستین به واسطه این ویدیو کانال رو پیدا کردین اگه دوست داشتین سابسکرایب بکنید اگه به این ویدیو علاقه دارین تو یه ویدیو دیگه میبینمتون دمتون گرم مرسی فعلا خلافه خدافظ